درود شنوندگان گرامی، گفتارمان را از سلسله خوانش ادبی آغاز می‌نماییم. با توجه شما کتاب کسینوفونت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل تقدیمتان می‌گردد. گفتار 48. سلسله مذکور با هدایت و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به چاپ رسید. کروشنامه اثری است که تربیه سرلشکر و حاکمی آرمانی مردم فارس را در دوره هخامنشی‌ها تصویر می‌کند. آن همچون رمانی تاریخی، ترجمه حالی و دستورنامه اداره‌کنی و راهبری تعبیر می‌شود. در آن در برابر هنرهای جنگی و لشکرکشی و صنعت جنگ و محاربه‌ها، همچنین دستورهای سیاسی و اخلاقی در آمیزش با قصه های مردمی، ترجمه حالی و تخیلات بدیعی تصویر می‌یابد که اکثر آنها در دایره طبقه برگزیده افینه صورت گرفته است. همچنین کروشنامه درباره خصلت و سیرت کوروش بزرگ معلومات می‌دهد. کتابی پنجم، بابی پنجم. اکنون غنیمتی را که با کمک لشکری من به دست آوردی به من تقدیم نموده دارایی مرا با قوه خودم افزون می کنی و گویا که من در این موفقیت ها دست ندارم و مانند زنانی هستم که به دیگران امکان می دهند که به او خدمت رسانند. در نظر همه آدمان و پیش از همه در نظر این فرمانبرداران من تو همچون مرد حقیقی و من همچون یک بیکار خوجه می نمایم که لایق قدرت نیست و تو این را یک خدمت خوب می شماری کروش، بینان که اگر درباره من ذره تلاش غمخواری می نمودی بیشتر از همه حذر کرده ای که مرا از عزت و احترام محروم گردانده ای. از گسترش سلطنت من چی سود است که اگر به نام من داغ ننگ و ناموس آید؟ زیرا که تا حال بر مادها نه از آن سبب حکمرانی می کردم که من در حقیقت از همه آنها بهتر بودم، بلکه برای آنکه خود آنها باوری داشتند که ما نسبت بر آنها برتری کامل داریم. هنوز سخنش را تمام نکرده بود که کروش سخن او را برید. قسم به نام خدایان امک، اگر من از این پیش برای یگان چیزی برایت پسند می آمدم اکنون تو نیز به خواهش من گذشت می کنی. سرزنش مرا برای هر کاری بس کن. اولا باوری حاصل کن که ما با تو چگونه مناسبت داریم و اگر برایت معلوم گردد که هر کاری که من به تو به اجرا رسانیده ام به نفع تو انجام داده شده است، پس به محبتم با محبت جواب ده و مرا خیرخواه خود پذیرای و اگر برعکس باشد در آن حال ملامت بکن. خوب قید کرد که اکثر شاید حق به جانب تو باشد، من همچنین رفتار خواهم کرد. پس در این حال پرسید کروش تو را بوسیده می توانم؟ ها، اگر خواهش داشته باشی. آیا مثل پیشینه از من روی نمی گردانی؟
نه، گفت کیاکسر، روی نمی گردانم. و آنگاه کوروش او را بوسید. همین که مادها، پارسها و جنگاوران دیگر این منظره را دیدند و همه از آن خواطر بودند که این واخوری با چی انجام می یابد، در حال طبل سرور و شادی زدند. سپس کوروش و کیاکسر به اسب‌هایشان سوار شده و پیش حرکت نمودند. مادها با اشاره کوروش از پی کیاکسر روانه شدند. از پس خود کوروش باشد، پارسها و از پی آنها همه دیگران بر پیمایی شروع نمودند. وقتی که همه به اردوگاه آمدند و کیاکسر را به خیمه برای او آماده شده گسیل کردند، خدمتگارانی مخصوص برای آماده ساختن همه شرایط ضروری برای شاه مادها کمر بستند. در طول وقتی تا خوراک شام، در حالی که کیاکسر به یگان کار بند نبود، مادها با خواهش خودشان ولی اکثریت با دستور کوروش نزد او آمده برایش هدیه ها تقدیم می نمودند. یکی ساقی زیبای میریز، دیگری آشپزی خوب، سیوم نانپز، چهارم دوشیزه چنگ نواز، پنجم جام، ششم لباسی زیبا. همه چون قایده به او حد اقل از غنیمت های خود چیزی هدیه می نمودند تا که کیاکسر دیگر باره مثل پیشتره فکر نکند که کوروش کوشش دور ساختن مادها را از او دارد و یا که مادها نسبت به پیشتره به او کمتر حس احترام ظاهر می کند. وقتی که فرصت خوراک شام فرا رسید، کیاکسر کوروش را دعوت نمود و از او خواهش کرد که پس از جدایی طولانی بار اول همراه او خوراک شام بخورد. اما کوروش رد کرد. مرا دعوت نکن کیاکسر، گفت او. مگر نمی فهمی که همه این جنگاوران گرد و اطرافمان به اینجا با دعوت ما آمدند؟ رفتار من ناخوب می بود که اگر آنها را فراموش کرده برای لذتهای خودم غمخواری نمایم. اعتقاد درباره آن که نسبت به آنها بی‌اعتنایی می کنند جنگاوران خوب را به ترسانچکها و بدکاران را به گستاخ و بی‌شرمتر تبدیل می داد. تو راهی طولانی را طی کرده ای و از این رو حالا در آسایشتگی خوراک خور و اگر کسی به تو حسن توجه ظاهر کرده باشد در نوبت خود با آنها دوستانه رفتار نموده مهمانداری کن تا دیگر باره از تو نترسند. من باشم می روم و برای آن کاری که به تو گفته بودم کمری همت می بندم. پگاه صبح بر وقت، گفت در خاتمه او، سروران گروه های جنگی به نزد در خیمت حاضر می شوند تا که در یک جایگی درباره کارهای من بعد امان مشورت نماییم. تو سخن رانده و ما تکلیف میکنی که در آن حال
مسئله را درباره آنکه آیا جنگ را دوام دادن لازم است و یا وقتی پراکنده کردن لشکر رسیده است مورد بررسی قرار می دهیم. پس از آن که اکثر برای تناول خوراک شام رفت و کروش در نزد خود آن دوستانش را جمع آورد که قابلیتی از همه بیشتر اندیشه نمودن و هم برای انجام دادن کار ضروری کمک رسانیده می توانستند و به آنها چنین گفت: دوستانم، با یاری خدایان ما اکنون آن چیزی را به دست آوردیم که از این پیش در آرزویمان بود. حالا به هر جایی که حرکت می کنیم در همه جا صاحب آن کشور می شویم. می بینیم که چطور قوه های دشمنان ضعیفتر گردیده خودی ما نشأ و نما می یابیم و استوارتر می شویم. اگر هم پیمانهایمان که حالا با ما همراه شده اند بخواهند که من بعد نیز همراهمان باقی بمانند، پس البته خواه با زوری و خواه با مطمئن ساختن آدمان به کامیابی های باز هم بزرگتر نائل خواهیم گشت. اما برای آنکه شماره هرچی بیشتری هم پیمانها برای در این جا ماندن راضی شوند، برایتان ضرور است که نه کمتر از من باید زحمت کشید. مثل آن که در نبرد کسی را از همه شجاعتر می شمارند که او دشمنانی بیشتر را مغلوب می کند، در مسئله مطمئن ساختن آدمان نیز کسی به طور عادلانه قادرترین و فعالترین دانسته می شود که شماره بیشتری آدمان را باور کناند که با همرأی باشد. با وجود این کوشش نکنید که در نزد ما نیز با سخنبازی شیرینتان به مثل آن که به هر یک هم صحبتتان مراجعت می کنید جلوگر شوید. کروشنامه اثری است که تربیه سرلشکر و حاکم آرمانی مردم فارس را در دوره هخامنشی ها تصویر می کند. آن همچون رمانی تاریخی، ترجمه حالی و دستورنامه اداره کنی بر راهبری تعبیر می شود. در آن در برابر هنرهای جنگی و لشکرکشی و صنعت جنگ و محاربه ها، همچنین دستورهای سیاسی و اخلاقی در آمیزش با قصه های مردمی، ترجمه حالی و تخیلات بدیعی تصویر می یابد که اکثر آنها در دایره طبقه برگزیده افینه صورت گرفته است. همچنین کروشنامه درباره خصلت و سیرت کوروش بزرگ معلومات می دهد. بهترش درباره آن غمخواری کنید که آدمانی که هر یکی شما آنها را باور می کنانید اراده نیک خود را با عمل به اثبات رسانیده توانند. این گفت در خاتمه او به این کار شغل ورزید و من تا حد امکان کوشش به خرج می دهم که جنگاوران پیش از آن که برایشان ضرورتی تصمیم گرفتنی ادامه جنگ به میان می آید با تمام چیزهای برایشان ضرور تأمین شده باشد. کتاب ششم، باب یکم. همین طور آنها این روز را سپری نمودند. پس از خوراک شام به خواب رفتند.
صبحی بر وقت روز دیگر همه هم پیمانخواه خواجه حرمسرا مردی اخته شده ایزاه مترجم تاجیکی در نزد خیمه کیکسر گرد آمدند. شاه چون شنید که آدمان زیادی در نزد دری او جمع آمدند، برای بیرون برآمدن به لباس پوشی آغاز نمود و در این حال دوستانش خواهشمندان را به نزد کروش می آوردند. یک نفرشان کدوسیان را آورد که تولا داشتند تا همراهشان بماند، دویومی گیرکنیان، سیومی سگها، چهارمی گابری و گوشتاس باشد. خواجه حرمسرا گدت را آورد که او نیز از کروش خواهش کرد که همراهشان بماند. کروش البته می دانست که گدت را ترس و وهم کیها باز عذاب می دهد که مبادا لشکری کروش را پراکنده نکرده باشند و بنابراین با تبسم به او رو آورد. معلوم است گدت مس گوشتاسپ تو را مطمئن ساخته است که چنان اندیشه رانی که حالا سخن میگویی. در جواب گدت دستانش را به آسمان برداشته سوگند خورد که او را به این اندیشه گوشتاسپ باور نکننده است. آخر من میدانم، گفت او، که اگر شما روید کاری من کاملا نابود خواهد شد. از این رو من خودم با گوشتاسپ صحبت کردم و از او پرسیدم که آیا او میداند که تو درباره پراکنده کردن لشکر چی نیت داری؟ چنین برمی آید که من ناعادلانه گوشتاسپ را تنقید می کنم. البته ناعادلانه کروش به نام زیوس قسم می خورم خطاب کرد گوشتاسپ، زیرا من به گدت تنها یک چیز را گفته بودم: برای تو ادامه دادن محاربه حربی ممکن نیست، زیرا پدرت تو را برای بازگشت دعوت می کند. تو چی گفتی؟ باری دیگر پرسید کروش. نخواهد جرأت کردی که در این باره ناوابسته از آن من اجرای این کار را می خواهم یا نه حرف زدی؟ البته به نام زیوس قسم می خورم، گفت گوشتاسپ. آخر من می بینم که تو در عین شهرتت چگونه خواهشی در فارس پیدا شدن و به پدرت از روی ترتیب قصه نمودن آن را داری که چگونه به چنین کامیابی ها نائل شده ای. مگر تو نمی خواهی که به خانه‌ات روی؟ پرسید از او کروش. نه، قسم به نام زیوس، جواب داد گوشتاسپ، من تا دمی از اینجا نمی روم و در اینجا باقی مانده جنگ می کنم که گدت را بر شاه آشوری حکمران نکنم. شما گفتار 48 را از سلسله خوانش ادبی از روی اثر کسینافوند تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت علیزاده عبدالرشید خوجمپور شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم جان حمیدزاده.